با نام و یاد خدای مهربان. گاهی یک سفر فقط جابجایی از یک کشور به کشور دیگر نیست. گاهی سفری آغاز می شود که سالها بعد می فهمی در حقیقت آغاز مسیر تازه‌ای از زندگیت بوده است. اما آن روز من هیچ چیز از آینده نمی دانستم. تنها مسافری بودم که برای نخستین بار از کابل راهی کشوری می شد که آن را دورترین نقطه جهان می دانستم. سلام و درود، من امیر فولادی هستم و شما به قسمت دوم از فصل نخستین سفر من به نیوزیلند در پادکست دبریج پول گوش می دهید. عنوان این قسمت از کابل تا دورترین نقطه جهان. در قسمت گذشته گفتم که داستان مهاجرت من به نیوزیلند از سال 2021 آغاز نشد. این داستان 13 سال زودتر با یک سفر رسمی در سال 2008 آغاز شد. امروز می خواهم شما را با خودم به همان سفر ببرم. 22 فوریه سال 2008 بود. قرار بود همراه دکتر حبیب سرابی، والی وقت بامیان و همسرش دکتر عارف به دعوت رسمی دولت نیوزیلند راهی این کشور شویم. راستش را بخواهید، آن روزها شناخت زیادی از نیوزیلند نداشتم. نام این کشور را بیشتر از سربازان نیوزلندی مستقر در بامیان، چند همکار نیوزلندی و نمایش معروف هاکا شنیده بودم. در ذهنم نیوزیلند کشوری بود بسیار دور، آرام و متفاوت. اما هیچ تصوری از زندگی در آن نداشتم. از کابل به دبی رفتیم و از اونجا سوار هواپیمای سنگاپور ایرلاینز شدیم. برای من تقریباً همه چیز تازه بود، اما یک چیز هیچ وقت تغییر نکرده است. من هنوز هم از پرواز می ترسم. هر تکان هواپیما کافی است تا خواب از چشمانم برو باید و ذهنم پر از فکرهای مختلف شود. تنها چیزی که این سفر طولانی را برایم آسان‌تر می کرد، شوق دیدن کشوری بود که همیشه آن را در دورترین نقطه نقشه جهان می دیدم. پس از ساعتها پرواز به سنگاپور رسیدیم. همه چیز منظم، دقیق و حساب شده به نظر می رسید. چند ساعتی تا پرواز بعدی فرصت داشتیم. اما درست زمانی که می خواستیم سوار هواپیما شویم، اتفاقی افتاد که انتظارش را نداشتیم. کارمند پرواز بعد از بررسی ویزاها گفت تا زمانی که اداره مهاجرت نیوزیلند این ویزا را تایید نکند، اجازه سوار شدن ندارید. ما مهمان رسمی دولت نیوزیلند بودیم، اما در آن لحظه فقط 3 مسافر که باید منتظر تصمیم اداره مهاجرت می‌ماندیم. چند دقیقه انتظار، شاید در ظاهر زمان زیادی نباشد، اما وقتی سرنوشت سفرت به پاسخ یک تماس تلفنی وابسته باشد، همان چند دقیقه بسیار طولانی می شود. بالاخره تماس برقرار شد، همه چیز تایید شد، اجازه پرواز صادر شد و ما با نفس راحتی سوار هواپیما شدیم. 10 ساعتی دیگر در راه بودیم. بیشتر از این که بخوابم فکر می کردم نیوزیلند چه شکلی خواهد بود؟ مردمش چگونه اند؟ آیا این سفر فقط یک مأموریت کاری است یا قرار است اتفاق مهمتری در زندگی من رقم بخورد؟ آن روز پاسخ این سوال را نمی دانستم. سرانجام هواپیما در شهر آکلند به زمین نشست. از پنجره شهر را می دیدم، شهر میان آب و جزیره های سبز. لحظه‌ای با خود گفتم بالاخره رسیدیم. اما هرگز تصور نمی کردم همین شهر سالها بعد خانه دوم من و خانواده هم شود. بعد از استراحت کوتاهی در هتل نتوانستم در اتاق بمانم. نقشه‌ای از پذیرش هتل گرفتم و به تنهایی راهی خیابان‌های شهر شدم. آن زمان هنوز خبری از گوگل مپ نبود. اگر مسیرت را گم می کردی باید با همان نقشه کاغذی راهت را پیدا می کردی. هر بار که کنار خیابان می ایستادم و به نقشه نگاه می کردم اتفاق جالبی تکرار می شد.
کسی نزدیک می شد و می پرسید می توانم کمکتان کنم؟ من از کسی کمک نخواسته بودم، اما آنها همین که احساس می کردند شاید مسافری راهش را گم کرده باشد، خودشان پیش قدم می شدند. شاید برای خودشان رفتار کاملا عادی بود، اما برای من این نخستین تصویر از مردم نیوزیلند بود که در ذهنم خلق شد. آن روز فهمیدم شناخت یک کشور همیشه از ساختمان‌های بلند یا طبیعت زیبایش آغاز نمی شود. گاهی از رفتار یک انسان شروع می شود. از یک جمله ساده می توانم کمکتان کنم؟ شاید همان لحظه بدون اینکه خودم بدانم نخستین خشت پلی در ذهنم گذاشته شد که پلی است میان افغانستان و نیوزیلند. اما مأموریت اصلی ما تازه آغاز شده بود. قرار بود از شهر آکلند به شهر ولینگتون پایتخت زلاند نو برویم. دیدارهایی در پیش بود که هیچ وقت تصور نمی کردم سالها بعد چنین تأثیری بر زندگیم بگذارند. ما همراه خود پیشنهادی آورده بودیم که آن روز فقط چند برگ کاغذ به نظر می رسید. اما بعدها مسیر زندگی من و بسیاری از همکارانم را تغییر داد. داستان آن دیدارها و سرنوشت آن پیشنهاد را در قسمت بعد برایتان روایت خواهم کرد. تا آن زمان بیایید به جای ساختن دیوار پلی بسازیم. من امیر فولادی هستم و شما شنونده پادکست دبریج پل بودید. از همراهی و اعتماد شما یاران صمیمانه سپاسگزارم. تا هفته بعد و پادکست دیگر و ادامه این داستان، خدا یار و نگهدارتان.